تمساح. به نام ایزد منان. سلام دوستان علاقه‌مند به بازارهای سرمایه گذاری، به خصوص کریپتوکارنسی. به کانال خودتون، کانال تمساح، خوش اومدین. من سجاد خالیوی هستم، تحلیلگر و تریدر بازارهای مالی. با یه تحلیل و یه آپدیت دیگه از مارکت در خدمتتون هستم. بعد از مدت‌ها یه تحلیلی از مارکت داشته باشیم، ببینیم که دنیا دست کیه. بذار اولش مثل راوی بازی مافیا بگم. در کندل قبلی که گذشت، فروشندگان خریداران رو داغون کردن. مبدأ اتفاقات برمیگرده به ساعت 3:30 صبح روز دوشنبه که استارت فعالیت مارکت های جهانی زده میشه. کندل 2 ساعته‌ای که ساعت 5:30 صبح بسته میشه رو ببینید. به راحتی میشه به وسیله این کندل کاهش قیمت بیت کوین در ساعات آینده رو پیش بینی کرد. ببینید عزیزان من، برای اینکه بتونید در امر تحلیل و ترید موفق بشید، باید بتونید با مارکت همزاد پنداری بکنید، با مارکت حرف بزنید، بذارید مارکت با شما صحبت بکنه، کندلا باهاتون حرف بزنن. من الان سر همین یه دونه کندل میتونم براتون 3 تا روایت متفاوت تعریف بکنم. داستان اول، فروشندگان بدجنس میان قیمت رو تا 64200 بالا میبرن تا خریداران نگونبخت و عجول رو به طمع بندازن و زمانی که خریداران در دام فروشندگان میافتن، فروشندگان خریداران رو به اسارت میبرن. این یه داستان. داستان دوم، فرماندهان بیعقل خریداران با وجود اینکه میدونستن قدرت و توان مقابله با فروشندگان رو ندارن، تصمیم میگیرن در سپیده دم روز دوشنبه یک حمله گازنبوری به فروشندگان داشته باشن تا بتونن پایگاه 64200 فروشندگان رو فتح بکنن و به سمت جلو پیشروی بکنن. این شبیخون خریداران نه تنها باعث نمیشه که پایگاه 64200 رو فتح بکنن، بلکه پایگاه مهم 63750 هم از دست میدن و یک شکست مفتضحانه یا در تاریخ ثبت میکنن. داستان سوم یک داستان رمانتیک و عاشقانه است. بله، میتونه همچین داستانهایی هم برای خودمون تعریف کنیم. 2 تا جوان هستن که به همدیگه علاقه دارن و عاشق همدیگه هستن. برای دختر خواستگار میاد. یک رقیب سرسخت برای پسره. پسر فرماندار شهر میاد خواستگاری دختره. این 2 تا تصمیم میگیرن که در سپیده دم روز دوشنبه در ایستگاه قطار 64385، عجب عدد مقدسی هم هست، با همدیگه سوار قطار بشن و فرار بکنن. وقتی که هر دوشون سر قرار حاضر میشن، پسره یکم به دختره نگاه میکنه و فکر میکنه که این کار آخرش باعث بدبخت شدن دختره میشه. برای همین در ساعت 3:30 صبح در ایستگاه 64385 آخرین بوسه رو از دختره میگیره و خودش تنهای سوار قطار. میبینید؟ به همین راحتی داستان سرایی بکنید. این کار باعث میشه خلاقیت شما افزایش پیدا بکنه. دیدتون به مارکت رو از این حالت خشک و به درد نخور تغییر بدین. خب این از تفسیر حرکت گذشته مارکت. حالا بریم سراغ پیشبینی حرکت آینده مارکت. اول اینکه یه جمله طلایی رو از من به یادگار داشته باش. اینو میخواستم که به عنوان یک مینی تحلیل
اعلامش بکنم. شاید دوباره بعداً به عنوان یک مینی تحلیل نه تکرارش بکنم، چون تعداد زیادی مینی تحلیل میبینن ولی ویدیوهای بلندمون رو آنچنان کسی استقبال نمیکنه. برای من عجیبه. ویدیو شورت قبلی ما را 1100 تا 1200 نفر دیدن، ولی ما هنوز تعداد سابسکرایبرمون به 200 هم نرسیدیم. حرکت‌های پامپ و دامپی که در سشن توکیو اتفاق میفته آنچنان قابل اعتماد و معتبر نیستن و حتی ممکنه در ادامه در همون روز در سشن لندن و نیویورک همون مقدار حرکتی که در سشن توکیو قیمت حرکت کرده و برگرده. یعنی حرکتی که مارکت در سشن توکیو انجام میده فیکه. این حرکت نزولی هم که مارکت در روز دوشنبه انجام داد، مبدأ حرکتش با باز شدن سشن توکیو بوده. شما اگر بیاین تایم فریم 4 ساعته میبینین که بیت کوین یک الگوی سقف دوقلویی تشکیل داده که خط گردنش در محدوده 61500 تا 61200. نظر منو بخوایم، به نظرم که این خط گردن شکسته نمیشه، یا اگر شکستم اتفاق بیفته یک شکست فیک خواهد بود. با شادو مثلا بیایم تا 61200 و پایین ترش یک مقدار ببینیم، یک استاپ هانتی رخ بده و بعد قیمت به سمت بالا حرکت بکنه. اما اگر نه این شکست معتبر باشه و خط گردن پرقدرت شکسته بشه، بر اساس این الگو قیمت میتونه تا 58000 کاهش پیدا بکنه. خب حالا در بالا دست قیمت مقاومت ها و پایگاه های مهم خرسا کجا هستن؟ یکی محدوده 63200، ناحیه مهم بعدی هم 63750 که مدت‌ها این ناحیه قیمت رو حمایت میکرد و از ریزشش جلوگیری میکرد. حالا که قیمت اومد زیر این ناحیه بسته شد، تبدیل میشه به یک مقاومت مهم. اگر خرس ها این ناحیه 63750 رو از دست بدن، دیگه این دفعه سقف 64200 شکسته خواهد شد و ما قیمت‌های بالاتر رو خواهیم دید. حالا بریم سراغ تیتری که برای این ویدیو انتخاب کرده بودم. یک تیر و 3 نشان. برای چی من همچین تیتری رو انتخاب کردم؟ قبل از اینکه اون 3 تا نشونه رو معرفی بکنم، همین الان تا یادت هست ویدیو لایک بکن. اگه هم کانال ما رو سابسکرایب نداری، همین الان کانال رو سابسکرایب کن و زنگوله هم فعال بکن تا یوتیوب ویدیوهایی که در آینده منتشر میکنم و بهت اطلاع بده. یک محدوده‌ای وجود داره که بسیار برای خرس‌ها جذابه و میتونن برای خریداران دام پهن بکنن و قیمت رو تا این محدوده بالا بیارن و بعد دخل خریداران رو بیارن. کندل روز 2 ژوئن یک گپ یا در محدوده های 70500 الی 67500 ایجاد کرده. علاوه بر اون مار کبرای پسر هم در همین محدوده مستقر شده. اگر قیمت مثلا بیاد تا محدوده های 68500 هم میاد گپ رو پر میکنه، هم مار کبرا رو تاچ میکنه و همین که یک استاپ هانت اینجا اتفاق میافته. ما اینجا یک اوردر بلاکی داریم که محدوده 65500 تا 67500. کسایی که مثلا پوزیشن شورت گرفتن حد ضررشون رو یکم بالاتر قرار دادن، به فرض مثلا 68000. قیمت اگر بیاد تا 68500 استاپ این هم زده میشه و بعد نقدینگی لازم برای حرکت ریزشی تأمین میشه. من در تحلیل‌های قبلی هم به این نکته اشاره کردم که ما وقتی میام تایم فریم 4 ساعته میبینیم که قیمت بارها مار کبرای پسر رو زخمی کرده.
این که توقع داشته باشیم که این مار کبرای زخمی بتونه قیمت رو تا لیول هایی مثل 53,000 و 49,000 پایین ببره توقع بیجاییه. و شما هی میبینید که تحلیلگرای دیگه دارن در مورد این عددها صحبت میکنن. از اینجا نمیتونه این حرکت اتفاق بیفته. سوخت لازم وجود نداره. کمش اینه که حداقل قیمت تا مار کبرای پدر تو تایم فریم 4 ساعته افزایش پیدا بکنه. شاید این مار قدرتمند دست نخورده بتونه همچین کاری انجام بده. اما اینکه شما باور داشته باشین که قیمت قراره از همینجا بره ریزش سهمگینی داشته باشه، از نظر من یه باور غلط. مینی تحلیلای من اگر خوب بهشون دقت بکنین همه چی دستگیرتون میشه. به خدا من میتونم حتی کل این تحلیلای مارکت ها در همین مینی تحلیلا خلاصه بکنم و شما اون چه که لازم دارید به دست بیارید اگر بهش خوب دقت بکنید. مثلا در مینی تحلیلای قبلی به این نکته اشاره کرده بودم که باد فشار فروش در تایم فریم روزانه باید خالی بشه و دیدیم که حرکت‌های نزولی در مارکت اتفاق افتاده، ولی همچنان اون فشار فروش روزانه از نظر من تخلیه نشده، هنوز جا داره. بعضی وقتا حرکت‌هایی که مارکت انجام میده یک حالت آلارم یا برای ما داره. مثلا این ریزش‌های چند روز اخیر مثل میمونه که مارکت سرفه کرده و خون بالا آورده، داره بهمون میگه که آقا من حالم خوب نیست. بعد اگر قیمت از همینجا افزایشی بشه و بریم بالاتر از 64,200 ببینیم، بعضی هم میگن که خب هورا دیگه صعودی شدیم. و اینجاست که مارکت تعجب میکنه، میگه این عجب اسکولایی هستن، من دفعه پیش سرفه کردم خون بالا آوردن، به جای اینکه مثلا منو ببرن درمونگاه یه فکری بکنم بدونن که حال من بده، فکر کردن دیگه حال من خوب شده، دفعه بعدی دیگه وحشتناک من خون ریزی خواهم کرد. فکر کنم برای یک آپدیت مختصر همین میزان کافی باشه. لایک و ساب و کامنت زنده باد ارتش تمساح فراموش نشه. به جای اینکه تحلیل چندین کانال رو ببینید، تحلیل های کانال تمساح رو چندین بار ببینید. تا تحلیلی دیگر شما رو به خدای مهربان میسپارم.